در هفته های گذشته چندین کشتی تجاری در آبهای بین المللی مورد حمله حوثی ها قرار گرفتند. این گروه همچنین در ماه میلادی گذشته یک کشتی باری متعلق به بریتانیا را که با یک شرکت اسرائیلی ارتباط داشت توقیف کرد. با هم گزارش هورا عبدالمجید را ببینیم. ایالات متحده و بریتانیا حمله حوثی‌ها به کشتی‌های خود را محکوم کردند و ایران را به خاطر نقشی که در حمایت از حوثی‌ها دارند مقصر دانستند. اما ایران می‌گوید نقشی در این حملات ندارد و حوثی‌ها به صورت مستقل تصمیمات خود را می‌گیرند. پیش از این محمد علی الحوثی عضو شورای عالی سیاسی یمن اعلام کرد: توصیه می‌کنیم کشتی‌ها برای جلوگیری از ریسک در دریای سرخ دستورات نیروی دریایی یمن را رعایت کنند. همچنین توصیه ما این است که هویت کشتی‌ها جعل نشود و پرچم‌ها جز پرچم مالک کشتی برداشته شده و کشتی‌هایی که از دریای سرخ تردد می‌کنند مقصدشان سواحل اسرائیل نباشد. وی گفت نیروهای مسلح یمن به روشنی اهداف خود را برای پیروزی غزه اعلام کرده که از آن جمله توقف حمله آمریکا و اسرائیل به این باریکه است. ارتش یمن طی هفته‌های گذشته در حمایت از فلسطین چند کشتی اسرائیل را در دریای سرخ و تنگه باب المندب هدف قرار داد. نیروهای مسلح یمن پیشتر نیز اعلام کرده بود در پاسخ به اقدام نظامی اسرائیل در نوار غزه هر کشتی اسرائیلی را که در دسترس باشد هدف قرار خواهد داد. مناطق پرجمعیت از جمله سواحل دریای سرخ یمن تحت سلطه حوثی‌ها قرار دارد که از سال 2014 قدرت را در دست گرفتند. این گروه در گذشته نیز به برخی کشتی‌ها که در حال عبور از دریای سرخ بودند حمله کرده است، اما از زمان آغاز جنگ بین اسرائیل و حماس این حملات افزایش یافته است. آنها از هواپیماهای بدون سرنشین و موشک برای حمله به کشتی‌ها استفاده می‌کنند. این گروه همچنین در یک مورد با استفاده از هلیکوپتر یک کشتی مرتبط با اسرائیل را همراه با خدمه‌اش توقیف کرد. دفتر سیاست خارجی اتحادیه اروپا روز چهارشنبه اعلام کرد حملات متعددی که از مناطق تحت کنترل حوثی‌ها در یمن انجام می‌شود نقض مقررات بین‌المللی است و ناوری بین‌المللی و امنیت دریایی را تهدید می‌کند. هفته نامه اکونومیست در گزارشی که شنبه شب منتشر کرد نوشت که چهار شرکتی که عملیات نقل و انتقال خود در دریای سرخ را متوقف کردند 53% مجموع تجارت کانتینری جهان را تشکیل می دهند. حوثی‌های یمن با شروع جنگ اسرائیل و حماس حملات خود را به کشتی‌هایی که از دریای سرخ می‌گذرند تشدید کردند و نگرانی‌ها را در مورد تأثیر آن بر انتقال نفت، غلات و کالاهای مصرفی از طریق این شریان تجاری بزرگ جهانی افزایش دادند. تصمیم شرکت کشتیرانی مدیترانه MSC سوئیسی ایتالیایی و شرکت فرانسوی CMA CGM پس از آن اعلام شد که دو شرکت بزرگ کشتیرانی دیگر یعنی مرسک نروژ و هاواک لوید آلمان جمعه گفتند که در پی حملات به کشتی‌ها در دریای سرخ انتقال محموله‌های باری خود از طریق دریای سرخ را متوقف کردند. کانال سوئز در قسمت شمالی دریای سرخ و تنگه باریک باب المندب در جنوب و منتهی به خلیج عدن قرار دارد. این یک منطقه استراتژیک است که کشتی‌های زیادی برای حمل کالا بین آسیا و اروپا از آن عبور می‌کنند. گفته می‌شود که سالانه حدود 17,000 کشتی تجاری از این منطقه عبور می‌کنند. جان استاوپرد، مدیر ارشد محیط زیست و تجارت اتاق بین المللی کشتیرانی می گوید بخش زیادی از منابع انرژی اروپا مانند نفت و سوخت دیزل از طریق این آبگاه وارد می شود. علاوه بر این، محصولات غذایی مانند روغن و غلات و بسیاری از محصولات تجاری دیگر نیز از همین کانال وارد اروپا می شوند.
نوام غیدان، کارشناس ارشد مؤسسه واشنگتن در زمینه سیاست خاور نزدیک درباره تأثیر این حملات گفت: به نظر می رسد برخی از کشتی های مرتبط با اسرائیل با توجه به شرایط موجود برای رسیدن به مقصد مجبور هستند مسیر طولانی تری را طی کنند. همین امر باعث شده است این کشتی ها سفرشان از 19 روز به 31 روز افزایش یابد. همزمان با افزایش این حملات بازار جهانی نفت دچار رکود شده است و قیمتها کاهش یافته و نگرانی هایی درباره کاهش تقاضا از روی کشورهای ثروتمند وجود دارد. کارشناسان می گویند بعید از حوثی ها قادر به بستن این آبگاه باشند. این گروه هیچ ناو جنگی رسمی ندارند که بتوانند با آن بخش هایی از دریای سرخ را محاصره کنند و تنها می توانند با حملات موشکی مشکلاتی را برای این کشتی های تجاری ایجاد کنند. از سوی دیگر کشتی های جنگی ایالات متحده، فرانسه و سایر متحدان غربی در حال گشت زنی در منطقه هستند و اجازه نمی دهند این آبراه بسته شود. هورا عبدالمجید، اخبار شیعه. سید علی شریف نژاد، خبرنگار میدانی و مستندساز از بیروت با ما هستند. آقای شریف نژاد سلام، وقت شما بخیر. منم تمرز میکنم خدمت شما بینگونه عزیزتون، در خدمتون هستم. اهمیت دریای سرخ از چه جهتی است و چه ویژگی هایی موجب استراتژیک شدن موقعیت آن شده است؟ بفرمید. ببینید در مورد منطقه باب المندب وقتی من صحبت میکنیم، از یک جهتی دریای سرخ رو به خلیج عدن و به اصطلاح دریای عرب رو به اقیانوس هند متصل میکنه و کشتی هایی که از طریق اقیانوس هند و با عبور از دریای سرخ به کانال سوئز میرسن رو این مسیر استراتژیک برای تمام باربری و کشتی های باربری دنیاست و همین این منطقه حائز اهمیت بوده از قدیم و الان هم با اتفاقات اخیر که رخ داده نگاه های ویژه تری به این منطقه شد که بیش از آنچه گزارش شما مطرح کرد، بیش از 53% از حمل و نقل دریایی دنیا مختل شده و همین یک عارض اهمیت ویژه ای داره این منطقه از لحاظ اقتصادی و از لحاظ استراتژیک برای خیلی از کشورهای دنیا. بله، آیا حملات حوثی ها می تواند بر تجارت تأثیر جهانی بگذارد؟ ببینید حوثی ها تأثیر گذار مفرد نیستن، چون به حال چه بپذیری چه نپذیری در این آبراه کشورهای حوزه نیتو و کشورهایی که تأثیر گذارن در نیروی دریایی حضور دارن. حوثی ها می توانند مشکل ساز باشند که تا به امروز هم بودن، مخصوصا عملیات دیگه هم در این منطقه انجام دادن. آنچه که حالا رسانه های مثل الجزیره بیان می کنه که امروز هم حوثی ها دو عملیات دیگه انجام دادن و نشان میده که حوثی ها در سرساز هستن، ولی حوثی ها نمی توانند تمام کننده باشند مگر اینکه نیروهای دیگه ای و تجهیزات دیگه به اینها رسیده باشد که بخواهند آخونش نکنند تا بتونن بله. با تشکر از سید علی شریف نژاد که از بیروت با ما بودند.